سلام سلام سلام، خیلی خوش اومدین به یک ویدیو دیگه. با من نازی هستم و امروز میخوام عطر لاویبل لکلت رو مورد بررسی قرار بدم. اگر طرفدارای لاویبل هستین و یا اینکه میخوایم بدونید این نسخه چه بویی میده و چه روایحی داره، پس ادامه ویدیو رو همراه من باشین. لانکوم یک برند لوازم آرایشی فرانسوی هستش که در سال 1935 توسط آرمان پتیژان تأسیس شده. آرمان پتیژان یکی از شاگردهای کوتی عطرساز معروف بوده و هنر عطرسازی رو کنار اون آموخته. 5 تا از عطرهای دستساز خودش رو توی نمایشگاه بروکسل به نمایش میذاره و مورد استقبال خیلی زیادی قرار میگیره. هدفش ارائه محصولات لوکس و به نمایش گذاشتن سبک زندگی اشرافی و زیباشناسی فرانسوی بوده. خیلی جالبه بدونید که اسم در واقع لانکوم و برند خودش رو از روی یکی از قلعه‌های خیلی قدیمی اطراف فرانسه برداشته و اون گل روزی که نماد این برند هستش رو از گل‌های روزی که در اطراف این قلعه رشد می‌کردن و اون کنار این قلعه قدم می‌زده و اون گل‌ها رو می‌دیده، در واقع از اون گل‌ها الهام گرفته شده و به نظر من اون گل واقعاً وقتی روی لوازم آرایش شما می‌بینیدش یا روی عطرهای لانکوم میبینیدش حس لوکس بودن داره و حس واقعا قشنگی رو به آدم منتقل میکنه. بچه‌ها لاویبل برای سال 2012 هستش، 36 تا فلنکر داره و جدیدترین اونها هم برای سال 2024 هستش و از بین این همه نسخه هنوز لاویبل اورجینال محبوب و پرفروشترین نسخش هستش. بعدی اینتنسه و بعدی لکلت. One single spark illuminates everything in its path. A perfume that radiates with joy. Happiness enchants everything around you. Each moment even more beautiful. A dazzling emotion. An infinite reflection. La vie est belle, l'éclat. The new eau de parfum. Lancôme. نسخه لکلت برای سال 2017 هستش. یک عطر کاملا زنونه شرقی گلداره، یک عطر گرمی هستش که اون رو مناسب میکنه برای فصول سرد سال، ولی جوری این عطر بالانس شده و انقدر روایح کنار هم قشنگ چیده شدن که به نظر من برای فصلهایی که هوا معتدل هم هستش شما میتونید به راحتی ازش استفاده بکنید و حتی برای تابستون به نظر من برای مجالس خیلی مناسبه. این نسخه یک نسخه کاملا شفاف و روشن‌تر هستش از نسخه اورجینال. باید بهتون بگم که این نسخه ادو پرفیوم هستش، موندگاری اون 4 تا 8 ساعت هستش. من اونو که روی پوستم امتحان کردم میتونم بهتون بگم تا 4 ساعت اول به خوبی روی پوست من موندش، بعد از 4 ساعت تا 6 ساعت یکم کم رنگ شدش ولی خب همچنان ماندگاری داشتش. ماندگاریش مثل نسخه اورجینال بودش. سیاج و پخش بوش هم از نظر من ملایم تا متوسطه که همین مسئله باعث شده این عطر رو مناسبش بکنه برای محیط‌های نزدیک و دوستانه. رنج سنی باید بهتون بگم به نظر من 25 تا 40 هستش. آکوردها و نوت‌های این عطر رو برای شما میگم و علت این که این عطر رو هم عطر مناسب برای روز کرده هم عطر مناسب برای شب اون وقت براتون توضیح میدم. آکوردهاش گل‌های سفید، مرکبات، وانیل، پودری، چوبی، شیرین، زنبق و گلدار. بچه‌ها حالا جالب بدونین که زنبق اصلا توی عطرها اون رو یکم پودری، خامه‌ای و خاکی و گاهی هم شیرینی به عطر میده و خیلی جالب بدونید که به دلیل حس در واقع لوکس بودن و عمق رایحه در عطرهای پیچیده و رسمی از زنبق استفاده میشه و روایح زنبق رو در واقع از ریشه این گیاه میگیرن. نوت‌هاش رو براتون بگم. نوت‌های اولیه‌اش نارنگی، ماندارین، تورنج و گل فریزیا. نوت‌های میانیش شکوفه پرتقال، گل‌های سفید، زنبق، یاس سامباک و نوت‌های پایانیش وانیل، چوب صندل و نعنای هندی. نگاه بکنید توی این عطر برخلاف عطر اورجینالش باید بهتون بگم که کاملا نوت‌های ابتداییش حذف شدن. نوت‌های میانیش همچنان همون هستن، فقط یکم گل‌هاش غنی‌تر شدن و نوت‌های پایانیش هم که دونه تونکا و پرالین حذف شدن و به جاش چوب صندل اضافه شدن. عطرسازهای این عطر خانم آنفیلیپو و دومینیک روپیون هستن که نسخه اصلی رو هم در واقع طراحی کردن. در نسخه اصلی هم الیور پورج حضور داشته که دیگه توی این نسخه حضور نداره.
nouveau parfum, Lancôme. حالا باید بهتون بگم علت اینکه این عطر روزانه شده اینکه ابتداش خیلی گلیه، خیلی فرشه، خیلی تر و تازه است، خیلی سبکتر از نسخه اورژیناله و به دلیل وجود نارنگی ماندارین و ترنج ممکنه وقتی اولش که اسپری میکنید یک تند و تیزی داشته باشه، ولی وقتی که یکم ازش میگذره اون تند و تیزی که یواش یواش از بین میره روایح گلی خودشون رو نشون میدن. من اون رو روی دستم هم برای شما اسپری کنم، البته جفتشو میخوام اسپری کنم تا بهتون بگم که تفاوت این دوتا نسخه چیه. خب نسخه در واقع لکلتش رو که شما وقتی که اسپری میکنید همونطوری که گفتم روایح تورنج و نارنگی ماندارین و اون حس گلی بودن خیلی خودش رو نشون میده. همونطور که گفتم ممکنه برای بعضیا یکم تند و تیز باشه، ولی نگران نباشید بعد از یک رو کامل از بین میره. روایح گلی یواش یواش خودشون رو نشون میدن. این عطر خیلی بالانس شده است. حالا چرا هم برای روز مناسبه هم برای شب؟ گرمای شیرینی که در واقع تو نوت پایش وجود داره اون رو مناسب مجالس و محیط‌های رسمیش کرده. شما میتونید اون رو تو تابستون برای محیط‌های رسمی مجالس ازش استفاده بکنید و در بقیه فصول راحت به عنوان یک عطر روزانه ازش استفاده بکنید. برعکس نسخه اورژینال که شما فقط باید توی زمستون ازش استفاده می‌کردید چون فوق‌العاده شیرینی زیادی داره، این نسخه این مدل نیستش. نسخه اورژینالش خیلی خوشمزه است، خیلی وانیلیه. اون دونه تونکا و پرالین خیلی این عطر رو خوشمزه کرده، شیرینی خیلی زیادی داره و نسبت به نسخه لکلتش خیلی پودری تره. ولی نسخه لکلتش بعد از اینکه اون روایح ابتداییش میرن زنبق خودش رو نشون میده. یاسش خیلی بالانس شده هستش، شما یاس زیادی رو ازش دریافت نمی کنید. بیشترین چیزی که ازش دریافت میکنید همون در واقع زنبق هستش. و نوت پایانیش جالب بهتون بگم بعد از 1 ساعت که میگذره، 1 یا 2 ساعت که میگذره و به اون نوت پایانی شما میرسین، در واقع من رو یاد نسخه لیبر اینتنس میندازه. رایحه‌اش خیلی شبیه اونه و اگه اون رو بو کرده باشین دقیقا متوجه میشین. اگه نسخه شفافتر میخوان، گلی‌تر میخوان که تقریبا بتونید تمام فصول ازش استفاده بکنید، میتونم نسخه لکلت رو بهتون پیشنهاد بدم. اگه همچنان یه نسخه میخوان که وانیلی باشه، خوشمزه باشه، پودری تر باشه و مناسب خب قاعدتا فصل سرما باشه، همون نسخه دوست داشتنی اورژینال رو بهتون پیشنهاد میکنم. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. شاد و خوشبو باشین. خدا نگهدار.